اس وقت اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین وصلی اللہ علی محمد وآلہ الطاہرین اللہم صلی علی اللهم صل محمد على محمد وآل محمد وعجل فرجه. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم وعلیکم السلام السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم. خوب هستید همه شما دوستان و عزیزان؟ بله بله ممنون ما شب خوب همگی شما شما خوبی؟ خوبید من هم خوب هستم، متشکرم. شب همه شما دوستان و عزیزان بخیر شب شما بخیر آقا و شب انشاءاللہ. ماه رجب مبارک مبارک. بله، اول حلول ماه مبارک رجب، بله به مناسبت حلول ماه مبارک رجب، بله حلول ماه مبارک رجب. در خدمت همه شما دوستان تبریک عرض می کنم. آقا وقتی شب ولادت چرا در چرا شما در کلاس هستی و کلاس به خاطر ثواب زیاد ما کلاس هستیم، به خاطر ثواب بیشتر. در خدمت همه شما دوستان به این دوتا مناسبت تبریک عرض می کنم. یک حلول ماه مبارک رجب، حلول ولی اگر در شب ولادت اگر شما کلاس میگیری بچه ها ناراحت میشه. نه چرا ناراحت میشه؟ بچه ها خوش. بله حلول ماه رجب، حلول ماه چون رجب. چون آقا بچه ها دل کوچک دارن. نه بچه ها از من دل بزرگتر دارند. خب من در حالی که من حالت خوبی ندارم، حال خوبی ندارم، باز هم کلاس آمدم. این برای شما روحیه شما را تقویت میکند، روحیه شما را تقویت میکند، بر روحیه شما شما آقا را. لازم است آقا بر شما لازم است که اگر شما طبیعت خوبی نداری حال خوبی، حال برو برو نه برو من فقط به خاطر درس خواندن درس نمی آیم. من همیشه من اینجا الان در کلاس هستم و خدا اینجا حاضر است. بله در بله آقا پیش او آقا بله من پیش او آقا اینجا اقرار میکنم. من هیچ وقت به این اراده کلاس نمی آیم که مثلا فقط برای درس. من همیشه به این خاطر می آیم که ثواب هم داره. من ولی آقا همیشه هدف من، همیشه در هر کلاس هدف من بله ثواب است، رضای خدا است. آقا خدا میداند. بله آقا خدا همه جا میشه همه جا بله خدا میشه همه جا هست. و بله خدا در قرآن نازل شده است خدا که در قرآن نازل شد، خدا در قرآن آقا نازل کرده است. بله بفرمایید. در آیت نازل کرده است بله در که قرآن آمده. در بدن شما یعنی بر خودم تکلیف دادن ظلم است آقا. نه این زیاد اگر شما تکلیف طبیعت این خوبی نه حال زیاد خوب نباشه من تعطیل میکنم، ولی بله ولی بعضی نه همیشه اینطوری، بله بعضی وقتا انسان هست که حال خوبی ندارد. یہ مشکل این که دنیا است دیگه، زندگی در زندگی انسان همیشگی است. این مشکلات و این چیزها همیشگی است، چون دنیا است. دنیا همین جای اگر چیزی مشکلی پیش نیامد اون وقت فکر کنید چرا نیامد، چون اینجا آقا بله ولی من فکر میکنم من بیاندیشم می که هر اندیشم، دو میاندیشم فکر که میکنم. اول حلول ماه رجب است دیگه، شب بله ولادت است بله دیگه. شما دیگه طبیعت خوبی نداری، حال خوشی شما طبیعت ندارم. خوبی نداری، پس لازم است که کلاس تعطیل میشه. نه ولی چون شما اگر شما بعد مثلا جدی همه شما جدی بگوید که کلاس تعطیل کنم از بله خوبه. آقا من این میدانم آقا که اگر من گفتم که شما تعطیل کن کنی هیچ کس مرا ساتھ بله میرے نه ساتھ نہیں ہوں گے. ہمیں لڑکیوں کی یہی تو بات ہے کہ ایک کی باتیں ایک ساتھ ہو جاتی ہیں جب وہ لڑکوں کے اگینسٹ بات ہو رہی ہو تو اس میں سب ایک ہو جاتی ہیں. بله خاصا خیلی خوب دوستان. تحصیل فاطمه سلام، شما خوب هستید؟ سلام آقا خوبم ممنون، شما خوبی؟ منم خوب هستم ممنون. خانواده شما خوب هستن؟
بله اونها خوبن. خانواده شما چه خبر؟ آنام خوب هستند. در خدمت همه شما دوستان به مناسبت حلول ماه مبارک رجب المرجب و شب ولادت امام پنجم امام محمد باقر علیه السلام در خدمت همه شما تبریک و تهنیت عرض می‌کنیم. مبارکتون باشه. خیلی ممنون. انشاءاللہ این ماہ رجب کے اینقدر ثواب داره و اینقدر مثلا در دعاهای تان مرا بندرا فراموش نکنید. من هم نه آقا هیچ شما وقت هیچ وقت بله فراموش من هم هیچ وقت هیچ کسرا فراموش نمی کنم. خدا شاهده من در هر نماز برای همه کلاس ها دعا می کنم. بله خب و این شب بله فرمایید. و آقا شما هم همیشه در دعایم هستی. خیلی ممنون هستی. که هستم. خب سلامت باشید دوستان. روحیه یعنی دوستان روحیه یعنی نمیدونم آقا شما بفرمایید. نه روحیه نمیدونم آقا. قلبی بله با قلبی نہ روحیے کسی کو بتایا تھا میں نے کبھی. ایک تو خواب کو بھی کہتے ہیں خواب. حوصلہ ہمت حساب حوصلہ ہمت ہاں حوصلہ ہمت. ہمت بله روحیه شما تقویت می شود. روحیه اگر شما روح یعنی اگر آپ نے آتما بتایا تھا. روح نہیں روحیه وہ روح ہے یہ روحیه شما بله روحیه تقویت می شما شود. بله سما فاطمه رضوی که می خواهی شما هم می خواهی تعطیل بشه چون شب ولادت است یا مثلا من خسته هستم یا هوا سرد است من اومدم کلاس بعضی وقتا کلاس می آیم تا روحیه شما تقویت بشود تا روحیه همه شما دوستان تقویت بشود یعنی آپ کے حوصلے مضبوط ہوں آپ کے حوصلے آپ کی ہمت مضبوط. مضبوط بله آقا. ہو. بله دوستان بله آقا روحیه بله بله متوجه شدید همین آقا چگونه روحیم تقویت اینطوری تقویت میشه که این آقا با این که شب ولادت است با این که میخواست اگر مثلا میخواست کلاس تعطیل کند باز هم کلاس اومده یعنی چقدر حوصله تقریبا حوصله دارد. ما هم باید حوصله داشته باشیم. این برای شما الگو باشه. الگو یعنی آئیڈیل. الگو یعنی آئیڈیل. بله کیا دیگه آقا الو؟ بس آقا استادم گفت که همه چیزی دو نقطه دارن. یعنی دو نقطه دارن یعنی که بچه ها دل کوچک دارن اینطوری فکر میکنه که آقا دوتا ریزن یعنی دوتا وجه به دو باشد سبب پس به هم دو تعطیل سبب نمی کند. بله آئیڈیل درست نوشتم. او آقا IDOL. بله IDEOL. الگو یعنی آئیڈیل. برای شما این الگو باشه. پیامبر بله الگوی ماست. الگو یعنی آئیڈیل. بله متوجه شدید دوستان. احسن خوب احسن. نشاط فاطمه رضوی اومدند. نشاط فاطمه رضوی اور کسے کہا تھا میں نے آج بولنے کے لیے بیٹی رحمت ہے. آقا من تحسین میخواهم فاطمه صحبت بله کنم. بفرمایید بچه کسی میخواهی صحبت کنید. شما بفرمایید من با چه کسی صحبت کنم؟ بله بفرمایید شما با صائم بتول صحبت کنید. شاید ایشون میخواد صحبت کنند. بله صائم بتول بله بفرمایید شما سائم بیبی. بله بفرمایید. سلام خانم چطوری شما؟ بفرمایید صائمه. خب شما خوبم ممنون. شما خوبی؟ منم خوب بله هستم. من هم متشکرم. خوبم. بفرمایید. خانواده شما خوبن؟ الحمدلله آنها هم خوبن. خانواده شما چه خبر؟ آنها هم خوبن. شما داری چه کار میکنی؟ دارم با دوستم صحبت میکنم و درس میکنم. شما داری چه کار میکنی؟ من دارم درس میخوانم. شما داشتی چه کار میکردی؟ داشتم من
استراحت میکردم. شما داشتی چه کار میکردی؟ من داشتم اتو میزدم. شما نهار خوردی؟ نه، شما شام چه خورده ای؟ خورده ای؟ شما شام خورده ای؟ بفرمایید. من تا شما اکنون شام شام نخوردم. چرا نخورده ای؟ نخوردم. چرا نخورده ای؟ کلاس نخوردم. فکر میکنم به خاطر کلاس خوردم. فکر میکنم. شما خب صائمه شما مشکل اینترنتی داری، شما مشکل اینترنتی داری، دوباره جوین کنید، دوباره جوین کنید. بله بفرمایید. بله آقا. بفرمایید. دوستان یہ والا کام میں نے آپ لوگوں کو ایک دفعہ بتایا تھا، آپ میں سے کسی نے کرنے کی کوشش کی کبھی یہ والا کام کرنے کی آپ میں سے کسی نے کوشش کی؟ آپ کی زندگی بھر کا آپ کا زندگی بھر کا ساتھ ہے نہیں تو ایسا کرتے ہیں آپ جتنے بھی فعل سیکھے ہیں ایسے لکھ کے ہر مصدر سے بنانے کی کوشش کرتے ہیں آپ لوگ یا نہیں؟ کیا کیجئے اللہ کے واسطے کیا کیجئے، زندگی بھر دعائیں دیں گے، زندگی بھر دعائیں دیں گے. کسی نے تاکید کر کر کے ہم سے کروایا تھا یہ کام. جتنے کچھ مصدر لے کے روز جتنے بھی فعل پڑھیں سب بنانے کی کوشش کیا کیجئے. گردان کرنے کی ضرورت نہیں، ایک ایک صیغہ بنا لیں گے تو پورا تو کر ہی لیں گے. سمجھ میں آ رہا ہے نہیں؟ بله بله آقا. آقا، بس کیا بله کیجئے آقا. روز نہ صحیح 2 دن میں 3 دن میں بله 5 بس. مصدر سے روز ہر الگ الگ مصدر سے کرتے رہا کیجئے، کیونکہ یہ تو ہمیشہ یوز کرنا ہے نا آپ کو. بفرمائے صائم بدخلو تحسین فاطمے. بله آقا. الان آقا صدا میرسه؟ بله میرسد. شما شام خورده ای؟ شما چرا نخورده ای؟ شما چرا شام من به نخورده خاطر ای؟ کلاس من به خاطر کلاس شام نخوردم. فکر میکنم که پس از کلاس بخورم. شما شام خورده ای؟ نه، من هم نخورده ام. من هم بعد از کلاس میخورم. شما چه میخوری بعد از کلاس؟ من پس از کلاس برنج میخورم. شما چه میخوری؟ من شاید عدس و برنج بخورم. بخورم. آیا شما فردا بازار میروی؟ نه، من دوست ندارم که بازار بروم. شما دوست داری که بازار بروی؟ بله، من دوست دارم بازار بروم ولی این فردا نمیروم. آیا شما آیا شما فردا لباس ضخیم میپوشی؟ نه، من فردا لباس جواب ماضی مضارع التزامی میده. آبی میپوشم. احتمال دارد که من فردا لباس آبی بپوشم. شما لباس چه کسی اتو کرده ای؟ من لباس مادرم و لباسم اتو لباس کرده ام. خودم. بله، لباس خودم اتو کرده ام. آیا شما دیروز اتو کردی؟ اتو می ها اتو کردی ہے نه، گناگا؟ من بله اتو نمی کنم. خواهرانم لباس هایم اتو می کنم. متوجه شدی؟ برای مادرشان داشت چه کار میکرد؟ مادرم داشت میخوابد. مادرتان داشت چه کار میخوابید میکنه؟ یا الان دارد میخوابد. الان دارد میخوابد. مادر شما دارد چه کار میکنه؟ مادرم دارد با مادر بزرگم صحبت کرد. میکند دارد صحبت کند، میکند یا بله داشت. ببخشید. بله دارد صحبت میکند یا داشت قبل از کلاس مادرم داشت با مادر بزرگم صحبت میکرد که وقت کلاس کرد. بود. بله. آیا شما امروز لباس سبز میپوشی؟ من امروز لباس صورتی میپوشم. شما لباس چه رنگی میپوشی؟ من هم لباس سبز میپوشم. شما میخواهی با من برای زیارت بروی؟
انشاءالله من میخواهم که همراه همه دوستانم به زیارت بروم. انشاءالله. احسن دوستان، خیلی خوب. دوستان دقت میکنید اینجا؟ بفرمایید. بله گلین از فاطمه بفرمایید، شما بفرمایید. از مصدر، بله، از مصدر اندیشیدن گذشته نقلی بفرمایید. اندیشه ام. بله، اندیشه ام. اندیشه، ام. اندیشه، ماضی قریب ہے نا آقا. اندیشه، اندیشی دیم. اندیشیده ام. اندیشیده ام. اندیشیده ام. بله، اندیشیده ام. بله، اندیشیده ام. واقعی مضارع اخباری چه میشه؟ اندیشیدن. می اندیشی. بله، مضارع اخباری می اندیشی. اندیشم، می اندیشم. بله، آفرین زهرا ماضی استمراری. آفرین زهرا می اندیشم آقا. می اندیشم مضارع اخباری است. اندیشیدم. می بله، می اندیشیدم. اندی، شدم. بله، اندیشیدم. دیکھیے آپ دال ہے امی اندیشیدم میں سوچ رہا تھا. بله، سما فاطمه رضوی پی بردن گذشته نقلی. پی بله بردن، آقا. پی برده ام. پی برده ام. آفرین زهرا مضارع اخباری. پی می بردم. می برم، پی می بردن برم. کا برم. بله، پی می برم. پی دیکھیں پی می برم. خالی بردن کے معنی ہے لے جانا. یہ مصدر مرکب ہے. پی بردن کے معنی ہے جیسے زدن کے معنی مارنا ہے، 10 زدن کے معنی تالی بجانا ہے. بردن کے معنی لے جانا ہے، جس کا آپ جانتے ہیں بردم یا برد ام گذشتہ نقلی. می برم مضارع اخباری. تو پی بردن ہے مزارع تو پی اخباری. می، پی برد ام، پی می برم، پی. می برم. بله. پی می خب برم. ایمان زهرا هستی؟ ایمان زهرا بله آقا. سلام، شما سلام خوب آقا. هستی؟ و علیکم السلام. شما بفرمایید ماضی استمراری پی بردن. بله آقا. پی می بردم. بله، پی می بردم. جتنے بھی ماضی ہیں نا، ماضی جہاں بھی لفظ ماضی آئے تو سمجھ لینا نون ہٹانا ہے. سمجھ لیجئے گا. نون ہٹانا ہے. پی می نون بردم، خواندن. پی می بردم. متوجه شدی؟ بله آقا. بله. زینب بھی شکر کردن گذشته نقلی. بله آقا. شما شکر کرده اید. بله، شکر کرده. کیوں آپ نے نہیں کیا جو مجھے کہہ رہی ہیں شما شکر کر دے؟ شکر کر دے ام، شکر کر دے ام. بله. طاهر بله آقا. بطول، طاهره شما بفرمایید. بابا انا فاطمه تشریف آوردن. انا فاطمه سلام، شما خوب هستی؟ سلام آقا. ولی من خوب هستم. شما خوب هستی؟ منم خوب هستم. حال شما چطور است؟ حالم خوبه. حال شما چطور آقا؟ حال من هم خوب است. شما چه کار میکنی؟ من با شما صحبت میکنم. بله. خب شما بفرمایید طاهر بطول شکر کردن مضارع اخباری. شکر میکنم. بله، شکر میکنم. اسمت فاطمه خانم گذشته ماضی استمراری. شکر شکر میکردم. میکردم. شکر می. شبیه میکردم. زینب نیستن؟ شبیه زینب. بله. بله خب آقا. هستی هستم. شبیه زینب فرا گرفتن گذشته بله آقا. نقلی. بله آقا. من فرا گرفته ام. بله، فرا گرفته ام. من فرا گرفته ام. متوجه شدید یا نه؟ بله آقا. بله آقا. بله آقا. نور معصومه مضارع اخباری از مصدر فرا گرفتن. بله آقا. و علیکم السلام. فرا، فرا میگیرم. فرا میگیرم. فرا. خب احسن. شما بفرمایید. بله. خب صائم بطول ماضی استمراری فرا گرفتن. فرا میگرفتم. فرا میگرفتم. گرفتن.
خب تحسین فاطمه خوابیدن گذشته نقلی خوابیده ام. خوابیده آپ نے تو ایک دم بنا دیا، سمجھ میں آ گیا اس کا مطلب. بھلے متوجہ بله شدید آقا خوابیده الحمدلله الحمدللہ خدا الحمدلله. خیر تون بده. بله متوجه شدید که مبالغه که متوجه شدید. خیلی خوب. رئیس خانم شما بفرم خوابیدن مضارع اخباری. میخوابم. می خوابم. می خوابم. خانم نصرت سومرو خوابیدن ماضی استمراری. میخوابیدم. می خوابیدم. دیکھ بله متوجه شدید دوستان یا نه؟ بله آقا. بله آقا. ابھی آپ نے دیکھا کہ یہاں پہ 5 مصدر تھے لیکن یہاں صرف 3 فعل مانگے ہیں. آپ کچی پینسل لے کے رف کاپی لے کے مٹاتے رہیے. اگر وہی میں نے آپ کو مشورہ دیا تھا، کسی کو یاد ہے بتائیے کیا مشورہ دیا تھا؟ سلیٹ آقا. سلیٹ یا بچوں کا بورڈ لے کے کرنا کیا ہے، ایسے ہی چھوٹے چھوٹا کر کے کئی فعل لکھیے گا، جتنے بھی فعل پڑے ہیں ساروں کو ایسے لائن سے لکھیے. مصدر یہاں لکھیے، یہاں ایک نقشہ بنا لیجئے مستقل کا. ایک کاپی پہ ایک مستقل کا جتنے فعل پڑے ہیں ایک نقشہ بنا لیجئے. مصدر مٹاتے رہیے، وہیں پہ لائنیں کھینچی ہوئی ہیں ان مصدر کو بدل کے ان سے روز مٹا مٹا کے بناتے رہیے. پیج بھی زیادہ خراب نہیں ہوں گے. ٹھیک ہے؟ بله آقا. دیکھیں آپ کو بس کہتے ہیں نا کام شروع کرنے میں الکس آتا ہے انسان. بھلے وقتی کار شروع نمیکند کسالت میکند ولی وقتی شروع میکند نگاه کنید چه جالب است. جب شروع کر دیتا دیکھیں کتنا اچھا لگ رہا ہے. ابھی لکھنا جب شروع کر دیں گے تو اچھا لگے گا. بله لیکن آقا. شروع بله اس کے لیے شروع کرنا پڑے گا. اس کے لیے شروع کرنا پڑے گا. تو کتنا دیر کا کام ہے اسے ایمانداری سے بتائیے. روز میں یہ نہیں کہہ رہا کہ آپ روز کہتے ہیں نا وہ کہاوت مشہور ہے، گوار کھا مرے یا لد مرے. یعنی ملتا نہیں ہے تو کچھ نہیں ملتا، جب ملتا ہے تو کھٹا کھا جاتا ہے وہ. مثلا ایسا نہیں ہے کہ جتنے پڑھنے بیٹھے تو لیجئے سارا آج ہی کرنا ہے چاہے دماغ ختم ہو جائے بالکل ہی. نہیں، روز یا ایک دن چھوڑ کے 2 دن چھوڑ کے یا روز 5 مصدر، زیادہ نہیں 5 مصدر سارے فعل ایسے لائن سے لکھ لیجئے، لائن کھینچ لیجئے. ہر فعل سے ایسے ہی بنانے کی کوشش کیا کریں. 5 سے 7 منٹ لگیں گے نہیں. 5 مصدر اگر ہیں تو 10 منٹ لگا لیجیے مثلا. سمجھ میں آ رہا ہے نہیں؟ بله آقا. کیونکہ سارے مصدر کا گزشتہ نقلی تو سیم طرح سے بنے گا، مضارع اخباری سیم بنے گا. سب کے ساروں کا ماضی استمراری ہے یا جتنے بھی فعل ہیں وہ تو ایک دفعہ بن گیا تو سارے دیکھیے بن گئے نہیں بن گئے. کتنا آسان ہے سب میں. ہم ایک دفعہ بن گیا تو سب متوجہ شدید دوستان یا نا طریقہ تو ایک دفعہ ایک کا بن گیا اور سب کا پھر بنتا چلا جائے گا. متوجہ شدید. بله آقا. بله. ایسے کیا کیجیے. سمجھ میں آ رہا ہے؟ شاہد نظیر سلام شما خوب هستید. شاهد نظیر کجا رفتن؟ خانم ارمکیانی سلام شما خوب هستی؟ سلام آقا. بله من خوب هستم. شما خوب من هستی؟ هم خوب هستم متشکرم. خانواده شما خوب هستن؟ بله من خوب هستم. شما خوب خانواده شما چه حال شما چه چند این روز خوبه؟ هم خوب نیست. انشاءاللہ خدا بله خیرتون بده. همیشه سالم و سرحال این ماه مبارک رجب. بله خداوند به حق این شب مولودی که در این شب مولودش هست، شب ولادتش هست، شب تولد است امام محمد باقر علیه السلام. در خداوند به حق امام محمد باقر علیه السلام شما را و همه کسانی که مریض هستند و مشکلی دارند خداوند همه را شفا بده انشاءالله. آمین. الهی امین. همچنین. خب شما بفرمایید. کنیز بله. زهرا سلام شما خوب هستی؟ کنیز زهرا سلام شما خوب هستی؟ شما خوبی؟ خوبم متشکرم. خانواده شما خوب هستن؟ انا خوب هستند. خانواده شما چه خبر؟ آنا خوب هستن. شما بفرمایید از مصدر نشستن گذشته نقلی. نشسته ام. نشسته ام. مضارع اخباری کنیز می نشینی. می نشینم. می نشینم. بله می نشینم. ماضی استمراری می نشستم.
می نشستم. متوجه شدی دوستان یا نه؟ بله آقا. یہ مجھے ہی سفید دکھ رہا ہے یا آپ کو ہرا دکھ رہا ہے طوطی کلر؟ ہرا دکھ رہا ہے. لائٹ ہرا دکھ رہا ہے آگا، اتنا زیادہ ہرا نہیں ہے ویزیبل. یہاں پہ تو لال اور اس کے علاوہ سفید کے علاوہ باقی سب سفید ہی دکھتے ہیں اس میں. یہاں صحیح دکھتے ہیں، وہاں متوجہ شدی دوستان یا نه؟ شاهد نظیر سلام شما خوب هستی؟ شاهد نظیر سلام شما خوب هستی؟ سلام. من خوبم، شما خوبید؟ خوبم متشکرم. خانواده شما خوب هستن؟ آنها خوبن. شما بفرمایید از مصدر پوشیدن بفرمایید گذشته نقلی چه میشه؟ پوشیده‌ام. بله پوشیده ام. مضارع اخباری چه میشه؟ می پوشیدم. می پوشم. ماضی استمراری کے پیچھے جو آپ نے کہا تھا وہ یہ تھا می پوشیدم. می پوشیدم. می پوشیدم. بله شما امروز چه پوشیده ای؟ من امروز بگید مثلا بله دامن پوشیده ام. من امروز دامن پوشیده ام. سمجھ ایسے کریں گے آپ لوگ یا نہیں؟ 5 مصدر بله کا آقا. روز تھوڑا ایک دن چھوڑ کے 2 دن جب بھی ٹائم ملے کرتے رہا کریں تاکہ سارے پیچھے کے فعل مرور ہوتے رہیں گے، ورنہ اگر کہتے ہیں نا آگے دوڑ پیچھے چھوڑتے چلے جائیں کبھی اور آگے کے پہلے پیچھے کے بھولتے تھے، ایسے کیا ہوگا سارے فعل آپ کے مستقل ریوائز ہوتے رہیں گے. مستقل ریوائز ہوتے رہیں گے. بله آقا. پسینے سے بال گیلے دکھ رہے ہیں کسی کو؟ بله آقا. چرا آقا آنجا هوا سرد نیست؟ نمیدونم امروز چرا هوا اینطوریه، نمیدونم چطور است. بعضی وقتا یکم سرد میشه، بعضی وقتا گرم میشه. من چون پیاده روی کردم شاید به همین خاطر باشه، ولی من پیاده روی که هر روز میکنم نمیدونم. خب متوجه شدی دوستان؟ ثنا فاطمه خانم سندرانی سلام شما خوب هستی؟ سلام آقا. بله من خوب هستم. شما خوبی؟ خوبم متشکرم. خانواده شما خوب هستن؟ آنها خوب هستند. خانواده شما چه خبر؟ بله جواد گریه میکنه یا جواد بازی میکنه یا جواد اذیت میکنه؟ جواد اذیت هم گریه میکنه هم گریه میکنند و هم اذیت میکنند. و هم بله اذیت میکنه. بله. خب شما بفرمایید از مصدر رفتن بفرمایید گذشته نقلی چه میشه؟ رفتم. رفته ام. گذشته ساده چه میشه؟ رفتم. رفتم. بله امر مثبت چه میشه؟ برو. امر منفی چه میشه؟ نرو. بله متوجه شدی؟ بله بله آقا. مضارع مستمر چه میشه؟ مضارع مستمر چه میشه؟ خانم ثنا فاطمه سندرانی دارم میروم. بله دارم میروم. گذشته مستمر چه میشه؟ داشتم میرفتم. داشتم میرفتم. میرفتم. بله داشتم. نگاه کنید میرفتم. دوستان سارے فعل ایسے ہی آپ پریکٹس کر ولی سکتے ہیں. آقا من هم میخواهم اینطوری شما جواب جواب بله خیلی خوب. خوابیدن. شما بفرمایید امر مثبت چه میشه؟ بخواب. بخواب. امر منفی چه میشه؟ نخواب. نخواب. گذشته نقلی چه میشه؟ خوابیده ام. خوابیده ام. بله گذشته استمراری چه میشه؟ پشت استمراری میخوابیدم. میخوابیدم. مضارع اخباری میخوابم. میخوابم. گذشته مستمر داشتم میخوابیدم. داشتم
میخوابیدم. مضارع مستمر. دارم میخوابم. بله. متوجه شدی؟ نگاه کنید دوستان. بله بله آقا. آقا. چقدر راحت، چقدر راحت. ایسے ہی اگر آپ کرتے رہیں تو سارے فعل آپ کو ایک دم یاد ہوں گے. یہ سارے فعل آپ کو ایک دم. بله بفرمایید دوستان کتاب کار را زود تمام کنیم. جمله بسازید یکی یکی. بله آفرین. آقای راغب حسین سلام، شما خوب هستی؟ سلام آقا خوبی؟ خوبم خوبم ممنون. شما حالتون خوبی؟ چطور است؟ خوبم متشکرم. شما داری چی آقا کار سلام میکنی؟ علیکم. من دارم آقا درس میکنم. داری درس میخوانی؟ کار خوبی میکنی. آره بفرمایید جمله میسازی آفریده است؟ بله آقا. بفرمایید آفریده است. خداوند همه جهان را آفریده خداوند است. تمامی جهان را آفریده است. آفریده است. آفرین زهرا بله آنقدر آقا. من آنقدر. دیروز کتاب را آفریده ام. آنقدر کار بله بفرمایید آنقدر آنقدر کارها کردم که تا خسته شب بسیار شدم. خسته شدم. بله من آنقدر کارهای خانه انجام دادم که خسته شدم. شم بله. من بخونم بله بفرمایید پی بردم. می بردم پی بردم یعنی من سمجھ هم جانا. بله آه. من از چهره شما پی بردم که شما مریض هستید. بله من از صدای شما پی بردم که شما مریض مریض هستم. هستید. خدا خیرتون بده. گلناز فاطمه آمین. همچنین. بله آقا من. بسم الله الرحمن الرحیم. شما هم همچنین. چرا ہم چنین سے پہلے کوئی ایسی بات ہو نا جس کے لیے سیم بول رہی ہیں کیا یعنی شما ہم چنین. آقا جو آپ نے اس کے پہلے جملہ بولا اس پر ہم نے کہا شما بله هم شما همچنین. هم همچنین. بله خیلی خوب. ارشی حسین شگفتی ها قدرت. گفته های بله این آقا. شگفتی جهان های خداوند جهان. بله همه این شگفتی ها قدرت نشانه را خداوند و نشانه قدرت قدرت خداوند خود است. خلق کرده است. بله شما بفرمایید اسمت فاطمه خانم نشانه جمله پرسشی. بله آیا این موجودات نشان آیا این قدرت موجودات خداوند آیا این هستند؟ موجودات نشانه خداوند نیستند؟ نشانه وجود خداوند خدا... نیستند؟ چرا بله. ایمان زهرا از طریق. بله آقا. قلب از طریق رگها و موی رگها خون را به همه قسمت‌های بدن می‌رساند. میرساند. مانند مثال جیسے انہوں نے ڈیمو دیا ہے کم کار با مخالف واجی ہائے زیر جملے بسازید. نیچے کے ورڈز کے مخالف سے جملہ بنانا ہے. مخالف سے جملہ بنانا ہے. مخالف سے جملے. بله آقا. انسان های پرکار ہمیشہ موفق هستند. فاطمه سندرانی مخلوق. مخالف مخلوق خالق. خالق. بله ثنا فاطمه سندرانی جمله بسازید. جمله بسازید. خب شما بفرمایید خانم ایرمکیانی شما جمله بسازید. خالق. آقا ببخشید بعد از چند دقیقه. بله کنیز زهرا شما بفرمایید. بله آقا. خالق جمله بسازید. خداوند خالق جهان است. خداوند خالق همه جهان است. بله شما بفرمایید رئیس زهرا مخالف بله بی آقا. جان. جاندار. جاندار یک جمله بسازید. جاندار. همه حیوانات و انسان‌ها جاندار جاندار هستند. نور معصومه قدرت. مخالف قدرت ناتوانی. ناتوانی ضعف. جمله بسازید. بله آقا. وقتی که انسان پیر می شود ناتوا می شود. تو ناتوانی کہاں ہے؟ بله بگید انسان های پیر به خاطر ناتوانی نمیتوانند کارها را به خوبی انجام بدهند. بله انسان های بله آقا. پیر به خاطر ناتوانی نمیتوانند کارها را به خوبی انجام بدهند. نصرت سومرو اندیشیدن. گذشته نقلی من اندیشیده من ام. اندیشیده ام. بفرمایید. بله شما بفرمایید نصرت سومرو مضارع اخباری تو. تو
تو می اندیش تو می اندیشی گذشت ماضی استمراری او اندیشه می دم اندیشد او می اندیشد. خب شبیه زینب پی بردن گذشته نقلی ما بله آقا. بسم الله الرحمن الرحیم. ما پی برده ایم. ما پی برده شما پی می برید. می بری آنها نمیبری می بردند. پی برند. آنها آنها می برند. می بردن پی آنها پی برند. می بردند یہاں پہ ہوگا بردند. بله بله آقا. آنها خب پی می بردند. طاهر بطول شکر کردن گذشته نقلی شما شما شکر کرده اید. کرده او ای. شکر می کند. بله او شکر می کند تو شکر می کردی. می کردی تو شکر می کردی. صائم بطول فرا گرفتن ما فرا گرفته ایم. مضارع اخباری آنها آنها فرا می گیریم. می گیرند. گذشته گیرند. استمراری شما شما فرا گرفته اید. بله. سما فاطمه رضوی خوابیدن او خوابیده است. خوابیده است او خوابیده است. تو مضارع اخباری تو می خوابی. تو می خوابیم. گذشته استمراری ما می خوابیدیم. می خوابیدیم ما می خوابیدیم. بپرسی شای زیر پاسخ کامل بدهید. شاہدے با توجہ به مخلوقات عالم کائنات کی مخلوقات کو توجہ میں رکھتے ہوئے بے چیزی پیمی بریم اس سے ہمیں کیا سمجھتے ہیں؟ با توجہ به مخلوقات عالم ما به وجود خداوند پیمی بریم. بے ما بے وجود خداوند کائنات کی مخلوقات کو دیکھ کر ہم خدا کے وجود کو سمجھتے ہیں. متوجہ شدید؟ خانوم تحسین فاطمه بعضی از اعضای شگفت آور بدن انسان را نام ببرید. انسان کے بدن کے بعض تعجب آور پارٹس کا نام گنائیے. 3 کا گنا دیجئے. قلب مغز بله. جمجمه. قلب، مغز، پوست و استخوان. نہ جو تعجب آور جو زیادہ تعجب آور ہیں. تعجب آور. بھلے برین کا کام آقا شیش چشم اثر آقا قلب چشم. چشم آقا میدان. مغز. قلب مغز. یوں تو پورے انسان کی معده. ہر چیز تعجب آور ہے اس کے بدن کی کہ اس کا کام سوچ کے ہم سمجھ نہیں سکتے کہ کتنا تعجب. اس کی رگیں دیکھیے کتنی تعجب آور گوشت کتنی موی طاقت رگ. ہے. بله. موئی رگ آقا گوشت اگر اس کی موئی رگ جو ہوتی ہیں ان کو اگر نکال کے اگر لمبا کھینچ دیا جائے تو کئی کلومیٹر بیٹھیں گی. کون بتائے گا آپ میں سے سائنس کون پڑھے ہوئے ہیں؟ آقا تو بہت مطلب 2 چکر لگ جائیں گے ارتھ کے اتنا نہ لمبا اتنا ہے. تو نہیں شاید. ارتھ کے 2 آقا چکر بہت لمبی ہوتی ہے. بھلے کتنی ہوتی ہے مجھے موئی نہیں پتا رگ لیکن تعجب کیپلریز کو آور کہتے ہوتی ہے. ہیں. تعجب آور ہوتی ہے. جناب میں پڑھا نہیں مگر میں جانتا ہوں جناب. کتنی ہوتی ہیں؟ کون چیز؟ انسان کی رگیں جو ہیں اگر اس کو لمبا کر کے پھیلایا جائے تو کتنی لمبی جائیں گی؟ خیلی خوب دوستان دقت بفرمائید. شما بفرمائید وجود نعمت های کون الهی چیز؟ نشانه چیست؟ وافیه زینب وجود نعمت های الهی نشانه چیست؟ وافیه زینب من میخوانم آقا. وافیه مشکل اینترنت ادھر بفرمایید. شما بفرمایید خانم میرم کیانی وجود نعمت های الهی وجود نعمت های الهی نشانه قدرت خداوند است. خداوند. زینب بھی مهمترین وظیفه قلب در بدن انسان چیست؟ سلام آقا. وعلیکم السلام. مهمترین وظیفه قلب در بدن انسان خون به همه قسمتها رساندن خون به همه قسمتهای بدن است. بله جمله های زیر را به ماضی نقلی تبدیل کنید. هذا من میکنم. بله بفرمایید. من دارم ضررهای سیگار را برای دوستم توضیح میدهم. این مضارع مستمر است بسم شما الله تبدیل کنید. الرحمن الرحیم. من ضررهای سیگار را برای دوستم توضیح داده ام. بله توضیح داده ام. بله مریم ذاکر حسین شما میفرمایید.
خب بیٹی رحمت ہے زینب ڈار بفرمائید ما باید از درس دادن استاد بله مان و بله مہربانی کس های کس تشکر کا کنیم. حدیث اچھا شماره بسم 2 الله الرحمن الرحیم ما از درس دادن استادمان و مهربانی هایش تشکر کرده ایم. کی کرده ای؟ من نشنیدم. شما کی تشکر کرده ای؟ من نشنیدم. تشکر بله از شما الان بله ما از درس دادن استاد مان و مہربان، آپ کہیے کہ ہم نے جو مہربان استاد ہے اس کا شکریہ کیا ہے، آپ کو ہم مہربان مانتے ہی نہیں ہیں. بله صحیح مولانا حسنی. بله ما از درس دادن استاد مان و مہربانی ہے تشکر کرده ایم. بله لیکن اس سے پہلے کیا تھا؟ مضارع التزامی تھا. ما باید از درس دادن استاد مان و مہربانی ہے تشکر کنیم، یعنی ہمیں چاہیے کہ اپنے استاد کے پڑھانے اور ان کی مہربانی کے بدلے کے بدلے شکریہ کریں. جائیے زینب ڈار برید پیش آقای یاسین حسین عابدی مدیر محترم از او تشکر کنید به خاطر درس دادن و مهربانی هایش. بله بفرمایید. آفرین زهرا من از طریق اینترنت زبان فارسی را فرامی خوانم، تبدیل کنید گذشته نقلی. آفرین زهرا. بله آقا. بله آقا تھرڈ والا من از طریق اینترنت زبان فارسی را بله خواندم. بله می خوانم. بله من از طریق اینترنت زبان فارسی را خواندے ہم. بالکل حقیقت ہے یہ تو نہیں؟ آپ نے فارسی اینترنت سے ہی پڑھی ہے. بله گل ناز فاطمه پدرم در گذشته به بیشتر کشورها سفر می کرد. بله آقا پدرم در گذشته پدرم بیشتر کشورها سفر کرده است. پدرم بله آقا به بیشتر کشورها سفر کرده است. ارشی حسین آنها برای بیرون رفتن از کلاس از استادشان اجازه گرفتند. آنها برای بیرون رفتن از کلاس از استادشان اجازه گرفتند. اجازه گرفت. اگر ہم کتاب کار بھی کر لینا جس درس میں جو فعل سکھایا گیا ہے تو اتنی بار تمرین آ جاتی ہے کہ وہ فعل کی پریکٹس ہو جاتی ہے. بله دوستان همیشه درس را مطالعه کنید. من میدونم که همه شما دوستان برای شما چیزی سخت نیست، فقط بعضی وقتا اینطور میشه انسان فکر میکند این سخت است. فکر نکنید سخت است. از انسان چیزی سختتر نیست. برای انسان همه چیز راحت است. همیشه بفهمید، مطالعه کنید. اگر شما دوستان متوجه نشدید بپرسید، از من بپرسید و بعضی وقتا اگر من چیزی هم بگویم ناراحت نشوید، من دوباره بیان میکنم. میرے اندر عادت ہے، اگر راغب بتائیں گے میں اگر کوئی ایسی بات ہوتی سنا کے نہیں سناتا کوئی، پھر بتاتا ہوں. سائے میں بتائے گی، گلین سائے میں بتائیں گی، صرف میں کتنی دن تک کتنی ایک ہی بات کو کتنے دن تک پڑھاتا رہتا ہوں، کتنے ہفتہ دن 10 دن رہی سائے میں بتائیں گی. بھلے تو بس یہ ہے کہ ہاں کبھی جب زیادہ دن بتاتے لیکچر دینے کی میری عادت ہے، میں لیکچر دیکھ کے ہی کرتا ہوں یہ کام، تو برا نہ مانا کرے کوئی بھی. بھلے وہ میرے عادت ہے. از راغب فرنیچر بپرسید کہ چرا دیشب ساکت نہ ایشون نہ بود، ڈی پی سے پتہ لگ جاتا ہے وہ یہ نہیں تھے، کوئی اور تھا جو بول نہیں رہا تھا، ان کے نام سے ایڈ تھا. خیلی خوب دوستان، کیا بولے نا آپ جلدی لیفٹ ہو گئے تھے، آپ کے بعد کوئی اور اس نام سے ایڈ ہوا تھا، اس پہ ڈی پی نہیں تھی لیکن بول نہیں رہا تھا کون تھا. انہا فکر میکردن شما میں تو یاسین صاحب سے بات کرنے لگا تو یاسین صاحب کو فون کیا تو وہ اٹھایا ہی نہیں. وہ ٹرین میں تھے. ما باید ہمیشہ از خدا بے شکر های نعمت تشکر. خوب دوستان جملے های زیرہ تصحیح کنید. کس پہ نمبر تھا؟ دیکھیں نمبر بھول گیا میں، کس کا تھا ابھی؟ ہمارا عصمت فاطمہ خانم کا تھا، عرشی سے پوچھا تھا. بله آقا جمله های زیرہ تصحیح کنید. خداوند این بزرگ جهان را خلق کرده است. خداوند بزرگ این جهان را خلق، خداوند این جهان بزرگ این جهان بزرگ را خلق کرده است. ایمان زهرا هر بیننده ای از دیدن جنگل و دریا لذت میبرند. بله آقا هر بیننده از دیدن جنگل و دریا لذت میبرد.
می برد. ہر بیننده ای مفرد ہے، ہر دیکھنے والا. ہر بیننده ای از دیدن جنگل و دریا لذت می برد. می برنده می برد، ہر سنگل ہے. بله. خب خانم سندرانی، ما باید همیشه از خدا به خاطر نعمتهایش تشکر کرده ایم. ما ہمیشہ بله. نہیں، یا تو آپ ما باید ہمیشہ از خدا بے شکر بے خاطر نعمتهای تشکر کنیم، تشکر کر دیں، باید نکالے یا تو کہیے تشکر کنیم، ایسے صحیح ہوگا. ما باید ہمیشہ از خدا بے خاطر خدا بے نعمتهایش خاطر تشکر نعمتهایش کنیم. تشکر کنیم. یا تو یا پورا تو مضارع باید نکال کے التزامی کر پورا دیجئے، سینٹینس یہی رکھیں ہاں، گے. یا تو مضارع التزامی ہی رہنے دیجئے، یہاں فعل چینج کر دیجئے، یا بھلے پھر آگے باید ہمیشہ کو ہٹا باید دیجئے، ہٹا یا ما باید کو ہٹا دیجئے. ما از خدا بے خاطر نعمتهایش تشکر وہ کر دے. تشکر کر دیں. سمجھ میں آیا آپ لوگوں کو کہ دو طرح سے کیسے صحیح ہو سکتا ہے؟ بھلے آگا بھلے آگا. بھلے یا تو مضارع التزامی رہنے دیجیے، باید ہمیشہ رہنے دیجیے، یہاں پر تشکر کنیم کر دیجیے، یا باید ہمیشہ کو ہی ہٹا کے گزشتہ نقلی کر دیجیے. متوجہ شدید دوستان؟ بھلے آگا. بله آقا. خانم ارم کیانی پیدارم به محل کارش رفته و هنوز برگشته است. پدرم به محل کارش رفته و هنوز برنگشته است. بله، هنوز برنگشته است. کنیز زهرا، مهمتر نعمت برای انسان سلامتی است. مهمترین نعمت برای انسان سلامتی است. بله، جایگزین و تبدیل کنید. رئیس قورباغه ها معمولا از حشرات تغذیه میکنند. رئیس میخورند. بھلے آگا. قورباغه معمولاً از حشرات نہ، از نہیں، میخورند. از نہیں ہوگا، پھر از ہٹ جائے گا. بله، پھر ہوگا بھلے قورباغه ها معمولا حشرات را حشرات میخورند. میخورند. حشرات را میخورند. میخورند ہو جائے گا، پھر یہ از ہٹ جائے گا. قورباغه ها، کیونکہ یہ از تو تغذیہ کردن کے ساتھ ہے نا، میخورند کے ساتھ تو را آتا ہے نا. قورباغه ها معمولا حشرات را میخورند. نور معصومه بیشتر وقت ها، نور معصومه بیشتر وقت ها. بھلے آگا. بھلے. قورباغه ها بیشتر وقت ها از حشرات تغذیه میکنند. بله. خب نصرت سومرو، بیشتر پرندگان گیاهان. نصرت سومرو شبیه زینب، بھلے آگا. بیشتر پرندگان گیاهان. بھلے آگا. بیشتر پرندگان معمولاً از گیاهان تغذیه میکنند. بله، از گیاهان تغذیه. بیشتر پرندگان معمولا از گیاهان تغذیه میکنند. اکثر پرندے اکثر گھاس پھوس سے کھانا حاصل کرتے ہیں. بله، بیشتر قورباغه معمولا بیشتر، ہاں قورباغه بیشتر وقت ہے نہیں معمولا. مرتب کنید. طاهر بطول، مرتب کنید. بله آقا. گوشت خوار حیوان است شیر. بله. شیر یک حیوان خوار گوشت است. شیر گوشت یک گوشت خوار حیوان گوشت گوشت خوار است. است. گوشت خوار است. صائم بطول بیناییش پیر قدرت می شود انسان کم وقتی انسان پیر می شود قدرت بیناییش کم می شود. بله، قدرت بیناییش کم می شود. بله. سما فاطمه رضوی، بالهایشان به وسیله پرواز در میکنند پروانه ها آسمان. بفرمایید. سما فاطمه رضوی، بله آقا. بله، بالهایشان به وسیله پرواز در میکنند پروانه ها آسمان. بله آقا. پروانه ها به وسیله بالهای شان در آسمان پرواز می کنند. پرواز میکنند. بله، پروانه ها به وسیله بالهای شان در آسمان پرواز میکنند، یعنی تتلیاں اپنے پروں سے آسمان میں، اپنے پروں کے ذریعے آسمان میں اڑتی. ہم مانا شاہد نظیر، ہم مانا یہ واجهایی را که زیر آنها خط کشیده شده بنویسید.
وہ ورڈز کے جن کے نیچے لائن کھینچی ہوئی ہے ان کے ہم معنی لکھنے ہیں. از قیاف و رنگ صورت دوستم پی بردم کہ او بیمار است. میں اپنی فرینڈ کے چہرے کے رنگ اور قیاف حلیے سے سمجھ گئی کہ وہ بیمار ہے. پی بردن یعنی پی بردم یعنی فهمیدم فهمیدم فہمیدم. فهمیدم بله. تحسین فاطمه من تا به حال 3 بار سوار هواپیما شده ام. من تا اکنون من تا حالا 3 بار من سوار هواپیما شده بله ام. من تا اکنون تا الان 3 بار سوار تا هواپیما شده حالا ام. بله تا اکنون تا حالا تا به حال تا الان. بله تا الان وافیه خداوند این جهان را خلق کرده است. خداوند این جهان را آفریده است. آفریده است. خلقت نموده است. آفریده است. خلقت نموده است. بله آفریده است. انسان زینبی شکل خودش را در آینه می بیند. بله آقا. انسان قیافه خودش را در آینه می‌بیند. بله انسان صورت خودش را در آینه می بله صورت بیند. مانند نمونے جیسے انہوں نے ڈیمو دیا ہے بے آخر کلمہ ہے زیر نیچے کے کلمات کے آخر میں نشانے الف و نون اضافے کنی جو جمع کی علامات الف و نون وہ اضافہ کیجئے. دیکھیں کتنی سخت تمرین ہے. نہیں بس آپ کو الف و نون پڑھانا ہے. پرندگان. بلے بے فرمائید بینن بے فرمائید کون بتائے گا اسے؟ مریم بے فرمائید مریم. بھلے بتایا تھا. بینندگان دیکھیے بینندگان نگاہ تو نے دانش آمو. دانش آموزان دانش آموزان دیکھیے ایک منٹ یہ نقطہ میں نے کبھی بتایا تھا آپ کو یا بھول گئے یا یاد ہے یا نہیں بتایا تھا؟ یہ نقطہ کسی کو بتایا تھا میں نے؟ بولے آگا بتایا تھا شروع کی بتایا تھا کہ جب ہم جمع بناتے ہیں تو جمع کی علامت ایک ہا ہے الف و نون ہے. جی آموز ہے. نون ہے. الف و نون پڑھا دیتے ہیں. دانش آموز ہاں ہو جائے گا دانش آموزان ہو جائے گا دانش. بڑے لیکن آموزان وہ ورڈ جن کے آخر میں ہے ہوتی ہے وہ ورڈ جن کے آخر میں ہے ہوتی ہے ان کو جب الف و نون لگاتے ہیں تو گاف وہ ہے گاف سے بدل جاتی ہے. وہ ہے گاف سے بدل جاتا. پرندے. پرندگان پرندگان پرندگان. پرندے پرندگان. پرندگان بینندے بینندگان بینندگان بینندگان. متوجہ شدی دوستان یا نا یہ ہے وہ نقطہ. کیا ہے نقطہ؟ جب الف و نون بڑھاتے ہیں تو اگر کسی ورڈ کے آخر میں ہے تو پھر وہ گاف سے بدل جاتی ہے. توجہ شدی دوستان یا نا؟ پرندے ہان پرندے ہان نہیں پڑھیے گا. پرندے ہان مت پرندگان. بھلے پرندے گان. بھلے بھلے بے فرمائید شما بے فرمائید بیٹی رحمت ہے بینندے بینندگان بینندگان بینندگان. بھلے شما بے فرمائید آغای راغب حسین شنوندے. آفرین زہرا آفرین زہرا شنوندگان بھلے گل ناز فاطمے رانندے. رانندگان بھلے عرشی حسین گویندے. گویندگان گویندگان. بینندگان دیکھنے والے. شنوندگان سننے والے. رانندگان ڈرائیورز. گویندگان بولنے والے. پرندگان اڑنے والے. دوستان درس راحت شد یا نا؟ بله بله آقا آقا. بله بله. خیلی راحت است و آخر در پایان هم خیلی راحت است. بله راحت ترین تمرین. راحت ترین تمرین است. بله راحت ترین تمرین درس. راحت ترین تمرین درس آخرین کدام است؟ کدام است؟ آخرین تمرین آسان ترین. آسان تو سب ہیں امروز لیکن زود ختم شد نہ تمام شد ٹائم زود تمام نہیں ہوا. ٹائم دیکھیے. بله نگاه کنید وقت دقت کنید بفرمایید وقت و دقت کنید. وافیه کجا هستن؟ وافیه شگفتی 5 های دقیقه جهان است 2 دقیقه میخوانی؟ وافیه بله آقا من بفرمایید وافیه. بله بفرمایید. بسم الله الرحمن الرحیم
آیت تکنون بدقت به اطراف خود نگاه کرده اید. تا اکنون کیا ابھی تک آپ نے دقت کے ساتھ اپنے اطراف میں نگاہ نہیں کی ہے. نہیں کی ہے اپنے اطراف میں توجہ کی ہے. بله. آیت تا به حال درباره زیبایی ها و شگفتی‌های جهان اندیشیده شگفت‌های اید. جهان اندیشیده اید. کیا ابھی تک بھلے دنیا کی تعجب والی اور خوبصورتی تعجب والی چیزیں اور خوبصورتی کے بارے میں سوچا ہے؟ نہیں سوچا ہے. نہیں سوچا ہے. در اطراف ما موجودات جاندار و بیجان بسیاری وجود دارد. ہمارے اطراف میں جاندار موجودات اور بہت سے جاندار اور بے جان مخلوقات با کمی توجه به این مخلوقات به زیبایی های این عالم پی میبریم. تھوڑی توجہ سے تھوڑی توجہ کے ساتھ اس خوبصورت مخلوقات بات توجہ ان مخلوقات ان مخلوقات پر موجودات پر تھوڑی توجہ سے ہم اس کائنات کی خوبصورتی کو سمجھ جائیں گے. پے بردن نہیں سمجھنا فہمیدن. مثلا گل ها که از نظر شکل و اندازه و رنگ آنقدر متنوع و زیبا هستند. مثلا پھول کے جو شکل سائز اور رنگ کے اعتبار سے اعتبار کا ہے از نظر شکل و انداز و رنگ آنقدر اس قدر طرح طرح کے اور خوبصورت ہیں کہ تماشائی آنہا کہ جن کا دیکھنا برائے ہر بینندہی ہر دیکھنے والے کے لیے لذت بخش انجوائبل ہے. زینب بھی بلے بے فرمائش زینب بھی شما بے فرمائی. بله آقا. بسم الله الرحمن الرحیم. همچنین در طبیعت هزاران نوع پرنده و حشره وجود دارد. اسی طرح قدرتی یا نیچرل میں ہزاروں قسم کے پرندے کیڑے مکوڑے موجود ہیں. پرندگانی با آوازهای زیبا رنگهای مختلف و اندازهای گوناگون پرندے بہت پرندے خوبصورت آواز کے ساتھ مختلف رنگوں کے ساتھ و اندازے گوناگون مختلف سائزوں کے ساتھ کی بیشتر آنها از گیاه تغذیه میکند که جسم اکثر گھاس پھوس سے کھانا حاصل کرتے ہیں. وہ برخی نیز گوشت خوارند. کچھ پرندے گوشت خوار ہیں. کچھ گوشت خوار بھی ہیں. کچھ گوشت کھانے والے ہیں. بله شما بفرمایید طاهره بطول. طاهره بله آقا. بله. یکی از موجودات بسیار زیبا و دیدنی یکی از موجودات بسیار زیبا و دیدنی پروانه است. اور شاندار مخلوقات میں سے ایک بہت خوبصورت اور قابل دید موجودات میں سے ایک تتلی ہے کہ 20 از 100,000 نوع از این حشره در عالم وجود دارد جس کی دنیا میں 1 لاکھ سے زیادہ قسم ہے. اس کیڑے کی 1 لاکھ سے زیادہ قسمیں کائنات میں دنیا میں موجود ہیں. پروانه ها دارای بالهای رنگارنگ و زیبایی هستند. تیتلیوں کے رنگین اور خوبصورت پر رکھتی ہیں ہوتی ہے. آنها در دشتها روی سبزها و گلها پرواز می کنند. وہ کھیتوں میں گھاس اور پھولوں پر بیابانوں میں سبزوں کے اوپر پھولوں کے اوپر پرواز کرتی ہیں. و مردم از تماشای آنها لذت میبرند اور لوگ انہیں دیکھ کر لذت حاصل کرتے ہیں. بله متوجه شدید دوستان؟ بله بفرمایید. بسم الله الرحمن الرحیم. انسان نیز یکی از موجوداتی است که خداوند خلق کرده است. انسان بھی ایک پروردگار عالم کی خلق کی مخلوق ہے. انسان بھی ان موجودات میں سے ایک ہے کہ خداوند عالم نے خلق کیا.
خلق کی ہے. بدن انسان از اعضای شگفت آوری همانند قلب و مغز، پوست و استخوان، معده و روده وغیره تشکیل شده است. انسان کا جسم تعجب آور چیزوں سے جیسے ہارٹ، مغز، چمڑی، ہڈی، معدے اور آنت وغیرہ سے بنا ہوا ہے. مغز یکی از مهمترین اعضای بدن است. مغز بدن کا ایک مهم ترین حصہ ہے کہ داخل جمجمے قرار دارد کہ جو کھوپڑی میں موجود ہے. تمام اعضائے بدن به دستور مغز کار میکنند. تمام باڈی کے تمام پارٹس مغز کے آرڈر کے مطابق کام کرتے ہیں. یکی دیگر از عضوهای بسیار مهم و پرکار بدن قلب است. دوسرا مهم ترین پارٹ میں سے ایک بہت کام کرنے والا ہارٹ ہے. مهم ترین وظیفہ قلب. ہارٹ کی مهم ترین ذمہ داری قلب رساندن خون به همه قسمتهای بدن است. خون کو بدن کے تمام پارٹ میں پہنچانا ہے. قلب این کار را از طریق رگها و موی رگها انجام میدهد. ہارٹ یہ کام رگ اور موی رگ کے چھوٹی چھوٹی باریک نسوں کے ذریعے سے انجام دیتا ہے. ہمیں این نعمتهای که میبیند از نشانهای قدرت خداوند بزرگ است. یہ ساری کی ساری نعمت جو ہم دیکھنے والوں کے بینید دیکھنے والوں کے لیے بزرگ پروردگار عالم کی نشانی ہے، علامت ہے. وظیفہ ما این است، ہماری یہ ذمہ داری ہے کہ خدا را به خاطر این نعمتها پروردگار عالم کا ان نعمتوں کے سبب شکر کنیم، اس کا شکریہ ادا کریں. و از آنها به خوبی استفاده کنیم، اور اس کا بہترین طریقے سے استعمال کریں. ہر چیز کے بله اسمت فاطمه خانم شما بفرمایید. بله آقا بله. ہرچے کی بیند دیدے خدایش آفریدے. ہر وہ چیز جو جسے دیکھتے ہیں خدا نے بنائی ہے یا خلقی ہے. خورشید ماہ و تابان، ستارے درخشان، سورج، چاند جو چمکتے ہوئے چاند اور ستارے درخشان. تو اگر خورشید، سورج اور چاند چمکتے ہوئے ستارے درخشان، چمکتے ہوئے ستارے. درخت و سبز و گل، سوسن و سر و سنبل. بله یہ پیڑ اور درخت و سبز و گل، پھول، ہریالی اور پیڑ، سوسن و سر و سنبل. سوسن سر و سنبل آگا پھول، یہ پیڑوں کے نام ہے. یہ سوسن و سر و سنبل. جنگل و دشت و دریا، جنگل اور صحرا اور دریا، پرندگان زیبا اور اڑنے والے خوبصورت پرندے. این ہمیں رب قدرت، خدا نمودے خلقت، خدا نے اپنی قدرت سے خلق کیے ہیں. دوستان متوجہ شدید ہمیں؟ بله دوستان وقت هم دیر شد، از شما عذرخواهی میکنم یکم دیر شد. بله همیشه موفق و مؤید باشید. درس جدید که دوستان نوشتید یا نه؟ درس جدید برای دوستان فرستادم. بله چه کسانی نگاه کردن؟ چه کسانی از شما نگاه کردن؟ بله آقا من نوشتم. ولی که هیچ کس از شما نگفت من یا اینجا یک اشتباهی کردم؟ چه کسی متوجه شد من یک جا اشتباهی کردم؟ بله اینجا دقت کنید. آقا هفتم فی غایب کر دیا تھا. این را نوشتی دوستان عکس بگیرید. کسانی هم که عکس نگرفتن عکس بگیرید. گرفتید دوستان؟ نوشتم. بله و این هم عکس بگیرید. آفیشیل لنگویج. بله مینورٹی اسٹیٹ نوشت. گرفتید دوستان؟ بله آقا.
فردا هم دیگه از چیز میخوانیم گذشته التزامی جو مضارع التزامی تھا ایسے ہی گذشته التزامی وصلی اللہ علی محمد و آلہ الطاہرین اللهم صل على محمد انشاءاللہ دوستان موفق و مؤید باشید مراقب خودتان باشید خدا نگهدار شما خدا نگهدار شما و خدا خدا نگهدار شما مراقب خودتان باشید سلامت باشید